and welcome to IELTS by Rusty channel. I'm Rusty and this is Mindset for IELTS 1. درود به همه دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. خوش اومدید به یه جلسه دیگه از تدریس کتاب Mindset for IELTS 1، جلسه 31 و ادامه سکشن قبلی رو میخوایم شروع کنیم. پریس درس داده بودم تو جلسه 30 و امروز از سکشن هم شروع کنیم. خب یکی از مطالب خیلی در روز همین قضیه سینونیم و پرافریز هستش که هم تو رایتینگ ریدینگ هم توی لیسنینگ خیلی خیلی مهمه، چون کلا اصلا بیس سوالات سر همین پرافریز سینونیم هستش، چه تو خود سوال چه تو خود جواب. یعنی همین که تو سوال قراره کیورد رو در بیاریم و سینونیم یا پرافریز اون چیزی که تو سوال بوده، اون کیورد رو قراره توی جواب پیدا کنیم. Section 9. Choose the option A, B or C which does not mean the same as the first sentence. ما تو هر سوالی الان هر سکشنش که 5 و 6 7 و 8 سنتنس کلی داریم. توی هر کدوم از این سنتنس ها ما باید کیورد ها رو تشخیص بدیم، اون جایی که میتونیم روش زوم کنیم برای پیدا کردن پرافریز که به ما کمک کنه که متوجه بشیم که کدوم یکی از این فریز های A, B, C، مثل یه مالتیپل چویس کوئسچن دیگه، کدوم یکی از این سنتنس ها پرافریز نیست با خود اون سواله. مثلا یک از اولی شروع میکنم. The price of food in the restaurant is cheap. خب بچه من الان اون کلماتی که باید بهش دقت بیشتری بشه رو زیرشون رو خط کشیدم. نمبر 1 ببینید پرایس یعنی اون قیمت چی؟ قیمت غذاه. In the restaurant is cheap. cheap سومی که مهمه ارزون. خب حالا میریم رو اولی. A. The price of a meal in the restaurant is reasonable. خب ببین پرایس همون پرایس دقیقا تکرار شده. اینجوری باید نگاه کنید به سوالات که بتونید خیلی راحت سوالات رو حل کنید. میل اومده چی شده؟ سینونیم فود، درسته؟ سینونیم فود قرار گرفته اینجا، یعنی جایگزین شده با فود. in the restaurant که همون in the restaurant است. is cheap تبدیل شده به is reasonable میشه منطقی دیگه، یه جورایی با cheap هم معنیه. پس این که اوکی، چون گفته does not، این دقت کنید does not mean the same. B. The restaurant is excellent if you want a budget meal. خب the restaurant که هیچی، همونه باید میگه رستوران is excellent خیلی عالیه if اگر you want a budget meal یعنی غذای بودجه، یعنی غذای کم بودجه، منظورش غذای با قیمت کمه، ارزانه. پس اینم با همون cheap هم معنی میشه. و C. The food in the restaurant is overpriced. ببینید بچه دقیقا overpriced متضاده، انتونیم کلمه چیپه. خب مشخصا این اون یه دونه از آپشنی هستش که does not mean میشه، یعنی کاملا مخالفه معنی اون، یه مغایره اون معنی سنتنس یک. پس جواب ما شد چی؟ C. 2. Marco cooked us a really tasty meal. خب cooked us a really tasty meal. The meal دقیقا همون میل تکرار شده. Marco prepared حاضر کردن با cooked هم معنیه. میل که میل تکرار شده. was delicious و tasty هم معنیه. پس ببینید همش مترادف، پرفریز، دقت کنید. اینی همشون vocabulary understanding لکسیکان، یعنی همش لغاته، درسته؟ اینی اگه دایره لغاتتون قوی باشه خیلی راحت میجوید اصلا این سوالو، چیز خیلی خاصی نداره، همش بازی با کلمات، سینونیم بازیه. B. Marco cooked us a really unappetizing meal. خب cooked که همون cook us a really unappetizing meal هم که همون meal unappetizing یعنی چیزی که خوشمزه نبوده دیگه، اشتهات رو اصلا تحریک نمی‌کرده که بخوریش، این غذا اینقدر بیمزه بوده. پس این چیه؟ مخالف کلمه تیستیه. جواب میشه همین B. حالا سی رو هم میخونم. The meal Marco made for us was mouth watering. یعنی دهنت آب میفته. این حالت اصطلاحه بچه، mouth watering همون اصطلاح از خوشمزه بودن غذاست، یعنی همون delicious، همون tasty.
3. We were served food that was cooked in the old-fashioned way. We were served food، یعنی غذایی فود میشد که سرو میشد که that was cooked که پخته شده بوده، تهیه شده بوده تو چه استایلی؟ old fashioned، استایل کلاسیک قدیمی. The meal we had، خب غذایی که we had داشتیم همون we were served was very contemporary in style. خب was very contemporary in style، ما اونجا چی داشتیم توی خود سوال در مورد نحوه پریپیر شدن غذا، آماده شدن غذا؟ ما لغتی داشتیم به نام old fashioned. خب میدونیم که old fashioned به معنی چیه؟ قدیمیه، حالا یه چیز کلاسیکه. یا مثلا بیایم مقایسه کنیم غذاشو با غذای امروزی، مثلا فکر کنید غذای فست فودی نبوده اینجوری. خب حالا اینجا میگه که contemporary style. contemporary style میشه امروزی، جدید، مدرن. خب پس این کاملا مغایرت داره با کلمه old fashioned. همین اول مشخص جواب اینه، ولی قرار شد که ما همیشه سوالا رو تا آخر بخونیم. B. The meal we had was very traditional. خب very traditional میشه خیلی سنتی، با هم old fashioned یکیه. C. The meal was made from a historic recipe. historic recipe دیگه میشه چی؟ یعنی دستورالعمل تاریخی. منظورش همون old fashioned اینجا. پس جواب همون گزینه A. 4. When I went to Thailand, I really enjoyed trying the street foods. خب I really liked، همینجا مشخص، این اولین هم معنی. I really enjoyed، I really liked tasting the food. اونجا هم نوشته بود trying tasting، اینم بعدی. The food was sold outdoors یعنی بیرون سرو میشد، بیرون از خونه یا بیرون از رستوران میتونه معنی بده. خب با استریت فود هم معنیه دیگه، این که اوکی مشکل نداره. B. In Thailand I loved، همون I really enjoy میشه the food we bought from stalls in the street. ببین توی تایلند میگه از غذاهایی که ما buy from چی؟ stalls، از بیرون میخریدیم. چی بوده؟ خیلی خوشمون اومده، حال کردیم باش، خیلی دوستش داشتیم. بعدی I enjoy eating at restaurant. خب این دیگه مشخصه دیگه، خیلی واضحه. میگه که I enjoy که بازم با همون enjoying یکیه. رستوران که کاملا داره مشخص میکنه که آقا متضاد کلمه استریت فوده. رستوران استریت فود. پس گزینه اینجاست. یعنی شما به محضی که به اون متضاد رسیدید مطمئن باشید که گزینه جواب اینه. ولی خب برای اطمینان ما همیشه باقی سوالات رو هم میخونیم تا آخرش. اولی چی بود؟ outdoor با استریت فود. دومی استالز، منظورش هم غذایی که بیرون میدن رو غرفه ها، حالا رو گاری ها، هر چی. و سومی یا دکه ها. سومی هم که خب رستوران بود که متضاد استریت فود میشد. The chef at large hotel is very skillful. خب very skillful گزینه اصلی که باید بهش فوکس کنیم بچه‌ها، یعنی خیلی ماهر بوده اون شفی که تو هتل کار میکرده. حالا میریم روی گزینه‌مون. The chef at large hotel is bad at his job. همه کاملا این چیز بود، تکرار بود، فقط کلمه bad at his job فرق میکنه با خود سوال که اینم کاملا مشخصه که متضاد کلمه very skillful. bad at his job به وضوح داره میگه که کارشو بلد نبوده یا خیلی افتضاح بوده کارش، پس متضاد very skillful. گزینه‌های بعدی a lot of expertise و highly trained که هر دوتا به معنی چی میشه؟ خیلی ماهر بوده. پس با very skillful یکیه. گزینه جواب اینجا A. و این قبلی هم علامت بزنم اینجا، همون C بودش. 6. The ingredients for the recipe can be changed to ones you have available. میگه که اون محتویات غذا، حالا هر غذایی که داری درست میکنی برای اون دستور عمل، میتونه عوض بشه با چیزایی که در دسترست هست. حالا میبینی یه موقع یه چیزی نیست، مثلا منظورشه که میتونی جایگزین کنی. حالا گزینه ها You can use different ingredients. داره میگه ببین can be changed, use different ingredients. این هم معنی اولی. To make this dish if you can't find everything. اونجا هم نوشته to ones you have available. با اونی که
در دسترس اینجا میگه که میتونی عوض کنی اگر نتونی چیزی رو پیدا کنی. یعنی چی؟ یعنی بس در دسترست نباشه. اوکی. B. You can be flexible. Flexible یعنی قابل انعطاف. اوکی. با can be change هم معنی میشه. About what ingredients you add to this recipe. میگه میتونی در برابر در مورد اون ingredient، اون محتویات، مواد لازمی که قرار برای غذا درست کنی، میتونی فلکسیبل باشی و به رسیپی میتونی اضافه یا کم کنی یا عوض کنی به اون دستور عمل، دستور پخت. خب اینم که هم معنیه دیگه، مشخصه. 6. You should follow the recipe. تموم شد. ببین you should follow the recipe اونم چی؟ strictly. یعنی که تو خیلی سخت میگه باید پیرو خود اون رسیپی باشی، اون دستورالعمل باشی. یعنی منظورش اینه که شما به هیچ وجه نمیتونی alter انجام بدی، نمیتونی change کنی چیزی رو. خب این مشخصه که متضاد دیگه و گزینه جواب با میشه C. طرف میگه شما اصلا اجازه نداری چیزی رو عوض کنی، هر چی تو رسیپی نوشته همون رو باید درست کنی. 7. The chef at the new restaurant is famous across the country. آشپز این رستوران جدیده خیلی مشهوره. اونم چی؟ across the country، در سراسر کشور. خب the chef at the new restaurant is well known. well known با famous هم معنیه. nationally اونم across the country، این هم معنیه، پس این نمیشه. میریم برای بعدی. B. The chef at the new restaurant is recognized across the country. خب اون recognized یعنی well known یعنی famous و across the country هم که دقیقا همون کلمه across the country رو تکرار کرده، پس اینم به جمع نمیتونه باشه. The chef at the new restaurant is unknown outside of his town. ببین شف رستوران جدیده میگه is unknown یعنی ناشناخته هست. کجا؟ outside of his town. میگه یعنی از شهرش بخوای بری بیرون کسی نمیشناسه اینو، در حالی که اونجا نوشته is famous across the country، کل کشور اینو میشناسه. پس جواب ما شد این C. I didn't like the soup. It was too spicy. میگه از سوپ خوشم نیومد چون خیلی تند بود. A. The soup had too much pepper. خب سوپ خیلی توش فلفل بود، با too spicy یکیه دیگه. The soup wasn't tasty. سوپ خوشمزه نبود. مثلا ربطی به too spicy نداره اینجا، پس این گزینه میشه جواب ما. C هم اگه نگاه کنیم میگه it was a bit the soup was a bit too hot با much pepper و too spicy همش این معنی میده. پس این هم شد سوال 8 گزینه B. 10. Underline the word which help you find the answer to exercise 9 که من همه رو انجام دادم، دوتا گزینه ها رو با هم دیگه توی اکسرسایز براتون انجام دادم. آندرلاین ها رو انجام دادم. سعی کنید تمام بچه‌ها سینونیم ها رو تو ذهنتون بسپرید، اگه چیزی براتون جدید بوده میتونید نوت بردارید. میریم برای صفحه بعد. اینجا دیگه چیزی نداره، تموم شد. Classification tasks اون وظایف، منظورشون سوالات، پارتای طبقه بندی شده است. Classifications because sometimes in the test you will asked to match several pieces of information with 3 different options. بعضی وقت تو حالا اون سوالات از ما میگه خواسته میشه که چندین تا پارت رو یعنی با هم دیگه به مچ کنیم information with 3 different options، با 3 تا options مچ کنیم. مثلا 20 تا که نه، 7 تا 5 تا 6 تا سنتنس میده، گزینه‌هات هم 3 تا 4 تاست، قراره اینا رو با هم دیگه مچ کنیم. You must listen for ideas since the same word will often not be used on the recording as in the questions. منظورش اینه که شما حواست باشه خوب دقت کنی، سینونیم ها شما رو به جواب میرسونه. قرار نیستش که توی listening که recording داره میگه اینجا شما exact word رو بشنوید، دقیقا همون کلمه ای که قرار پیداش کنی یا تو سوال مهمه یا کیوردت رو بشنوی. بازم منظورش همون فوکس کردن در سینونیم و paraphrasing. The option with letter A to C can be used more than once. خب میگه اینجا آپشن A to C امکان داره بیشتر از یک بار استفاده بشه. The numbered options, information, you must find 1 to 5 will be in the order that you will hear it. خب این خیلی به ما کمک میکنه که حداقل آپشن 1 تا 5 که ما داریم، این سنتنس هایی که ما داریم به صورت اوردر قرار بشنویم. یعنی چی؟ یعنی پشت سر هم
به صورت ترتیبیه، اینجوری نیستش که جواب یک اول بگه یهو بپره 4 بعد بپره 2 دوباره بیاد 5. اینجوری نیستش. یعنی شما اگه جواب یک رو زدی بدون که بعدی قرار جواب 2 رو بشنوی، یهو نیستش اینجوری که بری 5 رو فوکس کنی روش بعد دوباره برگردی 3. خب این دیس اوردر داشتن باعث میشه خیلی سخت بشه کار، ولی خب نظم در این سوالات به ما کمک میکنه. میریم سراغ خود سوال 11. And listen to a famous TV chef talking about different countries and their cuisines. Match the statement with the correct country A to C. خب یه شفی توی برنامه قرار غذای معروف چند تا کشور رو در موردش صحبت کنه. ما قراره که استیتمنت، یعنی اون گزارا، اون نظریه هایی که این شف داره میده رو با کشورها مچ کنیم. 3 تا کشور داریم و 5 تا استیتمنت یا حالا همون سنتنس، هر چیزی گزاره هرچی. خب من لسنینگ رو میذارم بچه، سریع تو این فاصله که تو امتحان هم هست شما یه نگاه کلی میکنید، کیوردها رو سریع خط میکشید و آماده میشید برای پیدا کردن جواب. I suppose one thing that everybody knows about Japanese, Chinese, and Korean cooking is that they all use chopsticks rather than knives and forks like people in the West. The chopsticks that people use in the different countries are quite different, though. In China, the chopsticks tend to be made of wood and are round at the end, whereas in Korea they're made of stainless steel and are rough at the end. This is because in the past, the emperor would use silver chopsticks, as they changed color if there was any poison in the dish. They can be quite tricky to use, but in Korea people use a spoon to eat their rice. In Japan, they use a variety of things to make chopsticks. Wood and plastic are the most popular now, but you can find bone, metal, and even ivory ones. If we look at the food of the different countries, it's very difficult to talk about China in general terms because it has many different cuisines. So it might be better if we look at Korean and Japanese food a little more. It's well known that Koreans tend to like spicier food, and red peppers can be found in a wide number of dishes. I suppose that everybody thinks of sushi when they think of Japanese food, but you can also find a lot of influences from all over Asia and even Europe. For example, tempura, which came to Japan from Portugal. Those aren't present in Chinese and Korean food. Traditionally, in both Japan and in Korea, meat plays less of an important role than in Europe, perhaps because it's so expensive due to the lack of space for keeping animals. That said, both the Japanese and Koreans enjoy meat. Barbecues of all types are popular in Korea, and beef forms the basis of many special meals in both of the countries. Now, moving back to Chinese cuisine. خب بچه گزینه‌ها رو میخونم با جوابشون. They use chopsticks made of several different materials. ژاپن. B. Japan. 2. You can find a lot of different types of regional cooking here. China. This place is famous for hot peppery food. C. Korea. In this country, people use recipes that came from different countries که دقیقا شرکت از پرتغال اومده. Japan. B. This country is well known for its grilled meat که گفت تو کره باربیکیو های مختلفی هست. C. شما باید اینجوری کنکشن رو برقرار کنید دیگه. میت، گریل میت، اونجا گفت که باربیکیو های متنوعی تو کره هستش و این هم شد جواب سوال 11. میریم برای اگزم اسکیلز که به عنوان هومورک خودتونه برای توضیح میدم. اینجا قراره دوباره یه فایل لسنینگ رو گوش کنید. کاری که باید انجام بدید مثل سوال قبلی. You're going to hear an interview with a chef about a TV program he has made about food in China. یه اینترویو رو قراره بشنوید از یه شف و یه برنامه تلویزیونی که اون موقع در مورد غذاهایی که در چین درست میشه ساخته. Choose 4 answers from the type of food in the box and write the correct letter A to F next to questions 1 to 4. خب 4 تا سوال درسته. 4 answer type. 4 مدل سواله در مورد غذا تو باکس و قراره که چیکار کنیم؟ write the correct letter. فقط لترشو بیایم بنویسیم جلوی question های 1 to 4. عزیز تا اینجا برای این جلسه هم کافیه. سکشن لسنینگ هم تموم شد. اگه سوالی بود در مورد کلن آیلتس و یا همین کتاب
خواهشاً تو بخش کامنت ها ازم بپرسید، حتما بهشون جواب میدم و این پارت هم که به عنوان هومورکتون انجام بدید. تا جلسه آینده، خدا نگهدار. Thanks guys. See you in the next session. Bye.